من باهاش ازدواج نکردم، چون که بهم خیانت کرد، اونم با دوست صمیمی. از این دروغا خسته نشدی؟ دارم راستشو میگم، ناچار بودم و کسی رو نداشتم، ولی بازم ازت دست نکشیدم. حتی اگه درستم باشه که باور نمیکنم مهمت رو حقیر میکنه ولی تو رو تبرئه نمیکنه. تو سالها بهم دروغ گفتی. ولی مجبور بودم. نمیخوام بیشتر از این گوش بدم. لطفاً بهم گوش بده. مامان برو، لطفاً برو، ببین داخل آدم است. نمیخوام خانواده اوکو اینا رو بشنون، بفهمن چه فکری دربارمون میکنن. برو دیگه پسرم لطفاً. مامان برو.